سلام بچه ها، مخراج الان برای یاقوت سرخاش انشالله اینم تموم بشه تا جلوه خودش رو بود. مخراج ریزم مثل مخراج دو اینم صدای پمپ انگلاوادی مونه سوپراز میکنه چند دقیقه یه بار. مخراج ریزم مثل مخراج درشت 4 تا چنگ داره که با چنگش داره. سلام دوستان، یه اثر فاخر از استاد جواد قربانی که قولش داده بودم با نگین 100 قیراطی موزونایت، دورش هم موزونایت کار شده، بسیار زیبا و سلطنتی، خیلی کارش قشنگه بچه ها. داخل کار شده، بیرونش هم کار شده، مخراج نگینا اصلی همه دیگه، فوق العاده جذابه. هم با دست، هیچ ماشینی در این کار دست نداشته، فقط کار دست. اینم زاویه بالا. لایک دوستان یادتون نره، واسه حمایت حتما لایک کنین تا منم هر کار تکی بسازم براتون، حتی طریقی ساختشو دوست دارم براتون بذارم شما ببینین این کار چطوری ساخته میشه. مرسی.